در پلاسما میگم شاید بیش از 10 ها پروتئین وجود داره با غلظت‌های متعدد و متفاوت. یکیش تحت نام IVIG یا در واقع ایمونوگلوبولین، درستش رو بخوایم بگیم IVش در حقیقت وقتی ما فراوری رو به گونه‌ای انجام بدیم که اون فراورده قابل تزریق به صورت وریدی باشه بهش میگن اینتراونوس یا وریدی IV. پروتئین دوم که باز پروتئین پایه خون هست و توی همه مواد غذایی خودمون هم مثلا فرض کن سفیده تخم مرغ هم غنی از اون هست، آلبومین هست. این دو تا فراورده علاوه بر دارویی هستن جزو پدافند غیر عامل هم شناسایی میشن. یعنی اسم شرکت رو باشیم مدوک که ترکیبی از مدیسین و واکسین هست. خانم ها آقایان، خیلی خوش آمدید به اپیزود دوم از مدوک و خوشحالیم از اینکه در خدمت شما هستیم و چقدر بازخوردهای خوبی رو داشتید نسبت به اپیزود اولی که پخش شد و نظرهای خوبی دادید و خیلی ها گفته بودن اینکه اطلاعات ما در یک حوزه بالا میره خودش کمک کننده است. اینکه حداقل وقتی یک بار در مورد یک چیزی آدم یه جایی میشنوه، بعدها اگر خبرهای خوبی هم در اون حوزه به گوشش میرسه خوشحال میشه بابت اینکه کارهای خوبی داره در کشور انجام میشه. همچنان آقای دکتر بردیا فرزانفر مدیر عامل شرکت مدوک هستند در بخش قبلی و در اپیزود قبلی که حالا همزمان با این اپیزود ضبط شده بود ولی شما در دو قسمت دارید میبینید. ایشون در مورد اینکه چرا اصلا اسم شرکت رو گذاشتن مدوک و اینکه چرا کارهای انجام شده و امروز در نقطه خوبی ایستادن و اینکه چرا اصلا این شرکت معروف شده صحبت کردن. اگر نشدید من توصیه میکنم حتما اپیزود اول رو بشنوید. و قرار شد که توی این برنامه و دو تا برنامه بعدی در مورد تاریخ و مسیری که طی شد تا آقای دکتر و شرکت مدوک به اینجا رسیدن صحبت کنیم. آقای دکتر سلام، دوباره خیلی خوش آمدید و متشکرم از اینکه اینقدر شیوا دوستانه و مخاطب فهم توضیح میدید همه مسائل رو. خیلی متشکرم. منم سلام عرض میکنم. سلام مجدد خدمت بینندگان و شنوندگانی که این برنامه رو دنبال میکنن. خوشحالم که بتونم کمکی کرده باشم تو این حوزه برای شناسایی بهتر صنعت پلاسما به کشور و مردم ملت. انشالله. یه مصاحبه خیلی خوبی انجام شده توی کتاب تاریخ نگاری صنعت پالایش پلاسما در ایران سال 1353، یعنی تقریباً 4 سال قبل از انقلاب تا 1400 و مصاحبه های زیادی انجام شده در این کتاب 600 صفحه‌ای با افرادی که در حوزه صنعت پلاسما کارهای خوبی انجام دادن. از صفحه 280 این کتاب تا صفحه تقریبا 300 این کتاب مصاحبه با آقای دکتر فرزانفر سال 1400 انجام شده، درسته؟ بله، این مصاحبه مال سال 1400 هست. ما دقیقا همون سال در واقع از بهمن اون سال فراوردمون وارد بازار شد. درسته. شرکت مدوک در حقیقت افتتاحش و پروانه بهره برداریش مال سال 1999 هست، مهر 99. منتها چون فرایندهای رگولاتوری و تصویب توسط سازمان غذادار و خودش فرایند زمان بری است و برخلاف صنایع دیگه شما اول باید شرکت رو راه اندازی کنی و بعد تازه از سازمان غذادار رو درخواست کنی که بیان شرایط بسنجن و بعد فراوردت رو باید تحت پایداری و غیره اوزالک بذاری. معمولاً وقتی یک کارخونه به مرحله راه اندازی و پروانه بهره برداری میرسه تا وقتی که میتونه فراوردش وارد بازار بکنه مینیمم 1 سالی طول میکشه. ما خب فراورده اون اولین بار بود توی ایران و خیلی از آزمون هایی که روش انجام شد اولین بار ما خودمون دیولپ کرده بودیم و خیلی به اصطلاح ناشناخته بود این صنعت. مثل داروسازی عادی نبود که مثلا حالا 10 ها شرکت قرص سازی یا کپسول سازی یا حتی آمپول وجود داره. من یه فراورده جدیدی بخوام بیارم خب خیلی از دیتاهاش موجوده. این فرآیند خود طولانی شد و ما دقیقاً مهر سال 1400 پروانه تولید رو گرفتیم. خب خدا رو شکر، خیلی خوب. میشه گفت اندکی بعد از این انجام این مصاحبه است. برای همین اگه این کتاب بخونید این کار مثلا به زودی دارو وارد بازار میشه، اون مصاحبه یه خورده قدیمیه. مصاحبه خیلی خوبیه از اتفاقهایی که افتاده در مسیری که این پالایشگاه شده پالایشگاه امروزی. آقای دکتر گفتند از زمان جوانی هاشون، از همراه بودن همسرشون که در این حوزه ایشون هم فعالن، درسته آقای دکتر؟ و اینکه چی شده و به کجا رسیدن. حالا یه بخشی از این صحبت ها رو آقای دکتر مثل که کتابو خیلی خوندید، صفحه‌هاش هم جدا شد. خیلی از موارد رو آقای دکتر توی
اپیزود قبلی هم گفتن، ولی خب از اینجا شروع کنیم که همون سوالی که آقای دکتر چراغعلی پرسیدن، اینکه شما خودتون چطور با پلاسما آشنا شدید و اینکه اون سابقه‌ای که تو شرکت‌های مختلف فعال بودید، حالا یه بخش رو میگم اپیزود قبلی گفتید ولی حالا تو اینا مفصل‌تر صحبت. در حقیقت این داستان برمیگرده به خیلی قبل، سال 1382 که در واقع اون زمان شرکت سیناژن شرکتی بود که تازه وارد حوزه دارو شده بود و با مولکول اینترفرون بتا به عنوان ماده مؤثره وارد این قسمت شده بود و میخواست تازه تولید کنه. این فرآورده رو در اون زمان در شرکت سامن اگه اشتباه نکنم فیلینگش توی ویال رو اونجا انجام میداد. من یه شرکتی دارم، هنوزم دارمش، به نام بهینه‌سازان توانا، مشاور جی ام پی و این کارهای در واقع مشاوره میداد به شرکت‌های داروسازی که الان در واقع شده همون شرکت شده شرکت سرمایه گذاری که در واقع من هرچی سهام دارم از طریق اون شرکت دارم. ما این شرکت رو با دوستان، با حالا خانم من که مدیر عامل سیناژن بودن اون زمان و آقای دکتر محبودی، یه صحبتی کردیم، گفتیم بیاین ما اون خط فیلینگی که الان شما پرکنیتون رو در سامن انجام میدین اجازه بدین ما یه کارخونه را بندازیم به نام بهینه‌سازان توانا که خط فیلینگ رو ما انجام بدیم. همون محصولی که اونا تولید می‌کردن فیلینگش رو شما انجام بدید. اون زمان حالا یه سری وامایی بود، وامایی کم بهره‌ای بود، اون تفسیر 3. من خلاصه رفتم دنبال دوندگیشون، موقعم سنم کم بود، یعنی حدوداً فکر کنم 83 میشه، زیر 33 4 سالم بود. اون زمان آقای دکتر دیناروند توی که بعداً معاون قضا دارو هم بودن، 2 نوبت یا 3 نوبت، توی شرکت صبحان مدیر عامل صبحان دارو بودن اون زمان که بعداً هم مدیر مجموعه حالا گروه داروی البرز که بعداً شد برکت شدن. ما رفتیم با ایشون مطرح کردیم، گفتیم که شاید بتونیم از اونام کمک بگیریم، چون بالاخره بودجه می‌خواست، گفتیم شاید چند نفر بتونیم مشارکت کنیم باش. رفتیم با اون دوستان صحبت کردیم، اون دوستان هم گفتن که اتفاقا ما هم چی ایده‌ای داریم و چندین نفرم بودن، خیلی از بزرگان صنعت دارو که الان هم همه فعالن و قوی فعالیت میکنن تو اون تیم بودن، از جمله آقای دکتر دورکوش، دکتر ملکی، دکتر کبریایی زاده، خود آقای دکتر دیناروند. یه شرکتی راه انداختن به نام روناک دارو. به ما گفتن بیایم ما هم ادغام بشیم این شرکت رو راه بندازیم. گفتی خب شما فرآورده‌هاتون چیه؟ یکی از فرآورده‌هاشون آلبومین بود. در واقع هم آلبومینی که توضیح دادم میگفتن که ما دیدمون این هستش که حالا هم گروه دارویی البرز که حالا موقع صبحان بود اسمش، بعدن شد برکت، گروه دارویی صبحان ببخشید، بهش گفتن ستاده اجرای فرمان ما. چند تا شرکت داره، تولید دارو و ایران دارو و البرز دارو و صبحان دارو و اینا. گفتن ما میخوایم اینجا پالایشگاه بزنیم و فرآورده‌ای که در واقع استحصال میشه، چون پالایشگاه پلاسما دقیقاً همین جوریه، یه مرحله تولید ماده مؤثره داره که همون آلبومین آویاجه، یه مرحله باید بره توی ویال فیلینگ انجام بشه و دیدمون اینه که مثلا آلبومینشو بیاریم توی شرکت روناک فولفیل کنیم. ما موافقت کردیم، با هم ادغام شدیم و اون وام هم دادیم به روناک و یک سالی من اونجا بودم. در کنارش به خاطر همین پروژه‌ای که خیلی برام جذاب بود، از طریق همون مسیر ما رفتیم شرکت بیوتست رو بازدید کردیم سال 83 که تازه بیوتست که در حقیقت کارش همون کاری که الان پالایشگاه پلاسما ما میکنه در آلمان مستقر هست، اومده بود در ایران و یک مرکز پلاسما رو میخواست راه اندازی کنه برای جمع آوری پلاسما که این پلاسما رو که استحصال کرد ببره آلمان، تبدیل به محصول کنه و بیاره. کماکان این فرآیند داره در کشور انجام میشه، یعنی علیرغم اینکه ما پالایشگاه داریم چون ظرفیت ما برای نیاز کشور کافی نیست، هنوز داره انجام میشه. شما تنها پالایشگاه هستین تو کشور؟ در حال حاضر ما تنها پالایشگاه هستیم. یه پالایشگاه دیگه که در واقع از تکنولوژی خود ما در واقع استحصال شده و داره راه اندازی میشه، البته اونا محصولشون فکر میکنم همین اخیراً اولین بچه‌شون رو تولید کردن به نام نوژین که اونم در حقیقت همین تیمی که ما در واقع تکنولوژی دیولپ کردیم همونجا در واقع فعالیت. به نوعی میشه گفت تحت لیسانس شما دارن فعالیت. حالا به نوعی میشه گفت دیگه از همون تکنولوژی ما استفاده کردن. من خودم هم اونجا یه سهم کوچولویی دارم. خب به هر تقدیر این داستان از اونجا شروع شد
که ما رفتیم بیو تست رو دیدیم. خب برای من جذاب بود، منم سرم درد میکنه برای کارهای عجیب و غریب. اومدیم برگشتیم که ایران که اینو پرزنت کنیم که مثلا برای اون گروه داروی صبحان که بیان پالایشگاه بزنید. تیم اجرایی عوض شد. دور اول آقای احمدی نژاد بود، آقای دکتر دیناروند رفتن معاون غذا و داروی سازمان غذا و دارو شدن، در واقع رئیس سازمان غذا و دارو شدن و یک گروه جدیدی در واقع هیئت مدیره گروه داروی صبحان یا ستاد اجرایی فرمان امام به عهده گرفتن. اون تیم دیگه خیلی ما رو جدی نگرفت، فکر کرد که حالا این جوونم رفته یه سری اطلاعات و دستش در نکنه گزارش بده. ما گزارش دادیم و به نوعی میشه گفت اونجا کار ما مسکوت بود. من فکر می‌کنم یکی واقعا از مشکلات ما نه تنها توی این حوزه، توی همه حوزه ها اینه که هر گروهی که مدیران عوض میشن آدم ها باید یه دور خودشون رو اثبات کنن. یعنی مثلا تیم جدید که میاد نمیگه این آدم اگر امروز در این جایگاه قرار گرفته حتما یک سابقه خوبی داشته که الان اینجا هست و تو دوباره باید تو هر دوره مدیریت یه بار خودتو ثابت کنی و این در مسیر کار شما هم اتفاق افتاده انگار. بر تقدیر اونجا اون فعالیت ما ابتر موند و من باز همیشه میگم ذهنم درگیر این ماجرا بود. همونطور که عرض کردم در مورد واکسن هپاتیت و واکسن دیگه‌ای که تو کشور خیلی میتونست امید بخش و نتیجه بخش باشه، هم تو بحث پلاسما. بعد از چند سال یکی از دوستان ما یه آقایی رو معرفی کرد که مهندس اجرایی این پروژه پالایشگاه در سازمان انتقال خون بود. دنبال یه نفری میگشتن که یه تسلط فنی و تکنیکی به اصطلاح علمی داشته باشه که بتونه در واقع با بیو تست، چون موقعی قرار داده انتقال تکنولوژی با بیو تست داشتن 4 میلیون دلار هم داده، 4 میلیون یورو هم داده بودن که دانش فنی رو بگیره. ما رفتیم یکی دو جلسه با این دوستان که بعداً اونا خودشون اومدن زیر دست من، تاریخش رو میگم چجوری شد که در واقع مشاور اون تیم بشم. منتها سر به اصطلاح قیمت و نحوه مشاوره به نتیجه رسیدیم. من میگفتم من حجم کارش بالاست باید کار کنم، اونا میگفتن نه ما فقط فرمالیته یه آدمی میخوایم که یه پی اچ دی داشته باشه و بذاریم فقط تو اینجا و اونو همه کار قرار آلمانی انجام میدن که خب عملاً هم نشد. و بعد همون شرکت که در واقع حالا اسمش نمیخوام بیارم دیگه مهم نیست گذشته، وقتی که پالایشگاه واگذار شد به بخش خصوصی و من مدیر عامل همون پالایشگاهی شدم که کماکان قراردادش با شرکت بیو تست فعال و پابرجا بود، هنوز اونجا حضور داشتن. یعنی بعد از 2-3 سال که 3-4 سال که اونجا نتونسته بودم این اجازه و این کش اومده بود. درست. آقای دکتر نگه داریم یه تنفس کوتاه رسانه‌ای، ادامهش رو در بخش بعدی بگید. همچنان مدوک رو تماشا کنید و به دوستانتون هم توصیه کنید. خب آقای دکتر فرمودید که اون شرکت گفتن که ما فقط یه پی اچ دی داروسازی می‌خوایم که اینجا باشن و بیوشیمی و شما جدا شدید و بعد 2-3 سال دیدین که آره ما در واقع دقیقاً جدا نشدیم، در واقع اصلا شروع به همکاری نشد. ولی میگم این آذر تیکایی بود که توی مسیر زندگی من مثلا مواجهه بود با این داستان پلاسما که بعد آقای دکتر وقتی که آقای دکتر بهشتی که تو قسمت قبل توضیح دادم پالایشگاه رو خریدن و در واقع من دعوت به همکاری کردن به عنوان مدیر عامل، دیدم هنوز اون تیم اونجا مستقر هستن اندرخم یک کوچه. حالا به هر تقدیر و کار جلو نرفت. خیلی هم متلاش کردم تو 1 سال اول، ولی خب متاسفانه همونطور که گفتم بنا به دلایل متعدد و دیگه تکرارش زیاد جالب نیست نشد اون کار رو. ما اومدیم بیرون با اتکا به دانش فنی که توی حوزه پروتئین‌های ریکامبیننت وجود داشت تو کشور از تیم آقای دکتر محبودی اینا کمک گرفتیم در شرکت پرسیژن و در واقع اون دیولپمنت اولیه رو تو سایز کوچیک، سایز آزمایشگاهی انجام دادیم. بعدم اومدیم شرکت رو در واقع طراحی کردیم بر مبنای همون تکنولوژی و تانک‌های ساخت و تجهیزاتی که مورد نیاز رو طراحی کردن دوستانمون که توی این حوزه فعال بودن، همکارای جوان و با انگیزه تو رشته‌های مختلف و خط تولیدمون راه انداختیم. موقعی که راه مینداختیم هم خیلی ها اومدن و رفتن و گفتن انشالله که میشه، ولی معلوم بود ته دلش میگن عمرم بشه. ولی به هر حال ما معتقدیم که اسپانیا وایسید که بشه. آره ما در واقع معتقدیم چاشنی عشق اگر جا باشه، البته درستش دیوانگیه، بالاخره کار انجام میشه. من خودم معتقدم، من یه مقدار بعضی وقت زود عصبی میشم، زود پرآشفته میشم،
یه دیوانگی تو وجودمون هست، ولی خب از اون ورم میگم کارهای بزرگ دنیا چه خوب باشه چه بد شد دیوانه ها کردن. بله. عاقلا معمولا فقط دنبال رو شما بودن. اسمش رو اینطور میذارید ولی ما میگیم واقعا علاقه‌مند به کار بودن. خیلی ها هستن آقای دکتر، مثل خاطره‌ای که شما گفتید که گفتن حالا شما بیا اینجا فقط بشین مدرک تو بده ما بگیم این مدرک رو هم توی شرکت داریم، میگن من پولم رو میگیرم حالا اونا اصلا کار نکنم. ولی اینکه شما همیشه دنبال این بودید که یک به قول حضرت حافظ طرحی نو در اندازید و این طرح نو بالاخره اتفاق افتاد 3-4 سال پیش و کار خوبی بود. من چون این مصاحبه رو کامل خوندم و میدونم خیلی جزئیات خوبی داره، حالا اینجا کتاب رو هم جلوی خودم باز کردم، اگه چیزی گفته نشد حتما بگیم. شما خیلی کلی ته مصاحبه رو گفتید، اما من دوست دارم اون قبل‌ترش رو بگیم. مثلا دوره هایی که شما مثلا گذروندین توی سال 76، مثلا که کوبا رفته بودین، قبل از اون هم با این صنعت آشنا شده بودین، من خیلی دوست دارم از اونجا هم برام بگید. بله، ما در حقیقت وقتی که دانشگاه بودم، خب دانشگاه تهران، دانشگاه علوم پزشکی تهران درس می‌خوندم، من دانشگاه داروسازی شاگرد اول نبودم ولی جزو شاگرد خوب من در واقع ورودی خودمون بودم. علاقه من بودم به درسم، در واقع از بچگی در واقع از دوره نوجوانی انتخاب کرده بودم که داروساز بشم. حالا اینکه درست یا غلط نمیدونم، ولی وقتی که از دانشگاه فارغ التحصیل شدم، آقای دکتر شفیعی که توی قسمت قبل توضیح دادم باشون کتاب سال گرفتیم، جایزه کتاب سال گرفتیم که میشه گفت پدر صنعت داروسازی یا در واقع علم داروسازی هستن در کشور، چون پدرم دنبال پدر میگشتیم ایشون در واقع پدر همه ما به عنوان داروساز هستن. ایشون به من توصیه کرد که بیا برو دنبال مثلا صنعت و منو معرفی کرد به داروسازی لرستان که الان اسمش شده اکسیر. ما تازه رفته بودیم اونجا که یه در واقع فرمی اومد از انستو پاستور که اینجا یه سری افرادی رو میخوان. ما فرمو پر کردیم، منتها اونجا نوشتن فقط آقا. من فرمو پر کردم، طبیعتا خانمم تازه ازدواج کرده بودیم، خانمم هم با اینکه انگیزه داشت خب فرم پر نکرد. وقتی رفتیم با خانمتون دوره دانشجویی آشنا شده بود؟ بله، در دوره دانشجویی. ایشون 2 سال از من پایین‌تر بود. ایشون هم دانشجوی دکتر شفیعی بود. بعد اونجا وقتی من رفتم مصاحبه با اینا، یه نکته‌ای بود داشت. رشته داروسازی خب طبیعتا تو ایران خیلی پرطرف داره و مثلا رشته علوم پایه معمولا افرادی که رتبه داروسازی و پزشکی نمیارن، بعد مثلا میزنن چه میدونم حالا شیمی، ما نمیدونم زیست شناسی و غیره و ذالک. استاندارد ایران این شکلیه، یعنی علوم پایه پزشکی یا علوم پایه زیستی در واقع رتبه‌های پایین دست‌تر از مثلا پزشکی دادن بهش داروسازی. خب اینو دیگه چیزی نیست که من بخوام بگم، ولی ظاهرا تو کوبا اینجوری نیست. یعنی تو کوبا مثلا داروساز خیلی اصطلاح هرج و قربه اون کسی که مثلا مهندس شیمیه یا نمیدونم زیست شناسی داره رو نداشت. در جای مصاحبه گرا اصلا به داروسازا به نگاه یه آدمای توانمند و دارای جنم به اصطلاح ما اصطلاحا میگیم کامن سنس داشته باشن، یعنی اون هوش ذاتی رو تو وجودشون باشه، نگاه نکرده بودن. در حقیقت بیشتر از همه داروسازا برای یه سری کارهای مستنداتی تو نگاهشون بود، کارهای تخصصی و تحقیقاتی رو بیشتر میخواستن از علوم پایه استخدام کنن. وقتی ما رفتیم مصاحبه، من بودم با آقای دکتر خادم که هنوزم با هم رفیقیم. ایشون هم در واقع الان یکی از دبیرکلای سازمان بهداشت جهانی، یعنی موقعیت بسیار بالایی دارن توی چیز. اون روزی که مصاحبه ما بود، ما رفتیم مصاحبه کردیم، اینا تازه اولین بار با داروساز مواجه شدن. یعنی خب تو مصاحبه در حقیقت یه تفاوتی احساس کردن. بعد گفتن همونجا به من گفتن شما کسی مثل خودت سراغ نگفتم چرا خانومم هم هست. بعد گفت که همونجا اون آقایونی که از انستوپاسا بودن خودم برآشفته شدن، ولی گفت که خانمت هم مثل خودته. گفتم حالا میاد مصاحبه که خانم منو از من بالاتر گذاشتن، یعنی جایگاهی که باش در نظر گرفتن. بعد بالاخره با اینکه در واقع توی ثبت نامه اولیه و اینا نبود، اینقدر به قول معروف خوششون اومده بود از داروساز که در واقع خانم منو به قول خارج از نوبت باش مصاحبه کردن. اون موقع من سرباز بودم. آره، اون موقع من سرباز بودم. میگفتن تو بیا برو، که بعد خانم من گفت نه من الان نمیتونم برم، تازه مثلا ازدواج کرده بودیم. بله. و بعد تو نوبت‌های بعدی تعداد داروسازایی که استخدام کرد انستوپاستور برای این کار خیلی زیادتر شد. یعنی مثلا تو اون نوبت فقط من و آقای دکتر خادم و خانم دکتر حامدی فرید 3 نفر بودیم و یه آقای دکتر عزیزی که ایشون در واقع دکتر عزیز دکتر وزیری که این دکتر عزیزی قبلا تو پاستور کار میکرد، دکتر وزیری هم پی اچ دی
در واقع رشته ایمونولوژی داشت، یعنی فقط داروساز نبود. ولی بعد از اون تو مراحل بعدی خب داروساز بیشتری استخدام کردن. خلاص اینجوری ما افتادیم توی رشته بیولوژی دیگه. بعدم که اومدیم از در واقع کوبا برگشتیم سال 76 اومدیم من تو چند سالی اونجا مشغول بودیم و بعد یه خانم من جدا شد رفت سیناژن، منم جدا شدم شرکت نوآوری زیستی رو تأسیس کردم که در واقع تنها تولید کننده محیط‌های کشت سلولی هست در کشور. اولین کار صنعتی ما اونجا بود. قبل از اونم همزمان در واقع شرکت پارسوس که دو تا داروی گیاهی داره که در واقع پتنت بین‌المللی شده بود رو اونجا بودم که به عنوان مخترع. الان تو این شرکت هم با خانمتون با هم همکاری میکنید یا همچنان نه کاری جدایی؟ جدا. از اولم من تو سیناژن خیلی کاری نکردم، بیشتر زحمت رو خود خانم دکتر کشتم. خب خدا رو شکر. خیلی متشکرم آقای دکتر. پس تا اینجا اومدیم که رفتید کوبا و یه دوره دیدید و بعدش برگشتید دوباره باز فعالیتتون رو در شرکت‌های دیگه آغاز کردید و این اتفاق ها افتاد. حالا این اپیزود رو هم تموم می‌کنیم دوباره. البته من یه توضیح بدم که این خانم من با قلم خیلی خیلی شیوایی یک کتابی به نام بتا نوشته که همه این ترندی که صحبت کردم ما البته از زبان ایشون توش آوردن. حالا اون بحث کوبا و مثل این کتابایی که معمولا دو جلدی میشه از زبان دو تا آدم متفاوت و دو تا زاویه ما خیلی حوصله قلم فرسایی نداشتیم ولی ایشون. حالا ما حتما توی اپیزودهای بعدی در خدمت خانم دکتر حامدی فرم خواهیم بود و درست گفتم حامدی فر بود. حالا ما تو اپیزودهای بعدی حتما در خدمت خانم دکتر حامدی فر هم خواهیم بود و با ایشون هم صحبت می‌کنیم، یعنی از اون زاویه دید حتما توی این برنامه هم اتفاق میفته. آقای دکتر خیلی سپاسگزارم. باز دوباره توی اپیزود بعدی همین داستان رو پی خواهیم گرفت و ببینیم که بعد از اینکه از کوبا برگشتید و در شرکت سیناژن و شرکت دیگری هر شما و خانمتون به هر حال مشغول به کار شدین چه اتفاقای خوبی افتاد و بیایم تا برسیم به امروز سال 1403. متشکرم از اینکه مدبک رو اپیزود دومش رو هم تماشا کردید. لطفاً سابسکرایب بفرمایید کانال رو و به دوستانتون هم توصیه کنید که این برنامه ها رو ببینن. خیلی متشکرم. آقای دکتر خیلی سپاسگزارم. دست شما در کنار. فراز و نشیب که میگم واقعا یه فراز و نشیبایی بود که هر کی دیگه جای ما بود ناامید میشد و من همیشه به این دوستان میگفتم اگه نمیخواین بدین به ما اعلام کنین، من اگه برم نزولم بگیرم و زودترین پالشگاه راه اندازی کنم از اقتصادی هم به صرف من 15 میلیون یورو که به من بدید میتونید هر سال 30 میلیون یورو ذخیره ارزی داشته باشید.